مثنوی معنوی شرح جامع از کریم زمانی. مقدمه مؤلف. آن که بود از جهان همیشه جهان. گفتار 13. بیان آن که کشتن و زهر دادن مرد زرگر به اشارت الهی بود، نه به هوای نفس و تأمل فاسد. کشتن آن مرد بر دست حکیم نه پی امید بود و نه زبیم. این فصل جلیل که نخستین حکایه مثنوی به پایان می رسد، پاسخ طبیعی به شکل‌های یا سؤال مقدری است که از قتل زرگر پدید می آید. مشکل این است چگونه جایز است که حکیم الهی و عارف صمدانی به هلاکت نفسی راضی شود. در اینجا مولانا بحث در تفاوت عمل انسان کامل و انسان ناقص می کند و می گوید زشتی و زیبایی هر عمل بسته به نیت و غرض فاعل آن است و چون انسان کامل به الهام ربانی عمل می کند و نه به شهوات نفسانی، پس فعل او مشکلی ندارد. اما معنی بیت کشته شدن مرد زرگر به دست آن حکیم الهی نه بدین خاطر بود که حکیم امید و نظری به عطای شاه داشت و نه از این رو بود که حکیم از شاه می ترسید. او نکشتش از برای طبع شاه تا نیامد امر و الهام اله. حکیم الهی زرگر را برای خوشایندی شاه نکشت، بلکه تا وقتی که فرمان و الهام خداوند بدان حکیم نرسیده بود او بدین کار اقتدار نکرد. آن پسر را کش خضر ببرید خلق، سر آن را در نیابد عام خلق. به عنوان مثال حضرت خضر که گلوی آن پسرک را برید، عوام الناس سر و حکمت آن کار را در نمی یابند. حکایت حضرت خضر و حضرت موسی علیه السلام در سوره کهف از آیه 65 تا آیه 82 آمده است. در قرآن کریم نام از خضر نیامده است، بلکه او را به عنوان کلی عبدا من عبادنا یاد می کند. لیکن در روایت و قصص و قولهای مفسران شخصیت او با نام خضر معرفی شده است. ظاهرا نام اصلی او بلیابین ملکان بوده و خضر لقب عربی اوست، زیرا هر کجا که می نهاد زمین از برکت گامهای او سرسبز می شد. طبق روایات سبب جاودانگی او این است که آب حیات نوشیده است. به گفته بعضی روایت ها و قرآن کریم حضرت موسی علیه السلام از خضر می خواهد که او را به تعلیم معنوی رساند، لیکن خضر به او صراحتاً می گوید که تو توان آن نداری که طریق تعلیم و رفتارهای مرا تحمل کنی. ولی موسی علیه السلام می گوید که بر کارهای تو صبر توانم آورد. تا اینکه بر کشتی سوار می شوند و خضر ناگاه به سوراخ کردن آن می پردازد و موسی آشفته می شود و بدین کار اعتراض می کند. این واقعه گذشت تا آنکه آن دو بر راه رفتند. همین که خضر نوجوان دید او را کشت و موسی دوباره معترض شد و سرانجام به دهکده رسیدند و از ساکنان آن روستا طعام خواستند، ولی پاسخ منفی شنیدند. در آنجا دیوار یافتند که رو به ویرانی بود. خضر آن تعمیر کرد و موسی به طریق سوال بر کار او اعتراض آورد که چرا برای این کار مزد نخواستی. پس از این سه واقعه که موسی به آن صبر نیاورد، خضر بدو گفت این که دیگر وقت جدایی من و تو فرا رسیده است، اما هر سه کاری من حکمت داشت. کشتی را سوراخ کردم از آن رو که متعلق به جمع از مستمندان بود که با آن در دریا کار میکردند و لقمه نان به دست می آوردند و پادشاه ظالم آن دیار هر کشتی را غصب میکرد و بیم آن بود که کشتی آنان نیز غصب شود.
و من با سوراخ کردن و نقص ساختن آن باعث شدم که شاه بدان کشتی معیوب چشم طمع اندوزد و اما آن جوانک را کشتم از آن رو که او در آینده برای کفر و عصیان میرفت و پدر و مادر مومنش را نیز به کفر و طغیان میکشاند. پس به امر حق او را کشتم تا فرزند دیگری که صالح باشد نصیب آنان شود. اما اینکه دیوار را بدون مزد تعمیر کردم بدان خاطر بود که گنج از آن 2 یتیمی بود که در زیر آن دیوار قرار داشت که اگر فرو میریخت جای گنج هویدا میشد. پس تقدیر الهی اقتضا میکرد که آن گنج به آن 2 رسد نه دیگران. مولانا استناد به کشته شدن جوانک به دست خضر، مقتول شدن زرگر به دست حکیم الهی را مانند می کند. آن که از حق یابد او وحی و جواب، هرچی فرماید بود عین ثواب. آن پیری راهدانه که از بارگاه الهی میگوید مولانا بدو وحی رسد و از جانب خدا جواب سوالاتش را میگیرد. هرچی گوید و امر کند عین ثواب و سداد است و خطای در کارش نیست. آن که جان بخشد اگر بکشد رواست، نایب است و دست او دست خداست. آن کسی که به آدمیان جان میبخشد اگر جان آنان را بستاند جایز و رواست، زیرا که او ولی و نایب خداوند است و هرچی انجام دهد درست است، چرا که دست او دست خداست. همچو اسماعیل پیشش سر بینه، شاد و خندان پیش تیغش جان بده. همان گونه که حضرت اسماعیل علیه السلام در برابر حضرت ابراهیم علیه السلام سر بر زمین نهاد و تسلیم او شد، تو نیز در برابر هادی و مرشد سر اطاعت و تسلیم فرود آور و در برابر تیغ امر شادان و خندان باش، یعنی راضی و خوشنود باش. مصری اول اشارت است به داستان ذبح اسماعیل یا اسحاق به فرمان خداوند به دست ابراهیم خلیل الله. توضیح این مطلب در شرح بیت‌های آینده می آید که با هم آنها را می خوانیم. تا بماند جانت خندان تا ابد، همچو جان پاک احمد با احد. تا جانت همراه خندان و شادان بماند چنانه که جان پاک حضرت احمد صلی الله علیه و سلم در پیشگاه حضرت احدیت شادان بود. عاشقان آنگه شرابی جان کشند، کی به دست خویش خوبانشان کشند. عاشقان زمان جام شادمانی سر میکشند که معشوقان آنان ایشان را به دست خود بکشند، یعنی آن را از خویشتن موهوم و هستی مجازی برهانند. شاه آن خون از پی شهوت نکرد، تو رها کن بدگمانی و نبرد. شاه آن خونه که میگوید مولانا ریخت از روی هواهای نفسانی نبود، پس تو نیز درباره وی گمان بد به خود راه مده، دست از مجادله و مناقشه بردار. تو گمان بردی که کرد آلودگی، در صفا غش کی هلد پالودگی. غش در اینجا شنوندگان عزیز به معنی خیانت یعنی آلودگی آمده است. تو چون گمان کردی که آن شاه با اغراض نفسانی خود راه آلوده کرد، حالان که آن نفسی که از آلودگی های نفسانی پاک باشد چگونه ممکن است در کار خالص خود ناخالص به کار برد؟ بهر آن است این ریاضت وین جفا، تا برآرد کوره از نقره جفا. این ریاضت و مشقت برای تصفیه نفس است تا کره گدازان ریاضت خس و خاشاک را از نقره جدا کند. ریاضت اهل سلوک نیز بدین خاطر است که روح از تیرگی ها و زنگار جسمانی پاک گردد. بهر آن است امتحانی نیک و بد، تا بجوشد بر سر آرد زر زبد.
آزمایش سره و ناسره نیز برای آن است که طلا به جوش و غلیان آید و ناخالصی را بر سرش جمع کند تا طلا عیارش کامل شود. آدمیان نیز در کره ریاضتی خالص شوند. اگر نبودی کارش الهامی اله، او سگی بودی دراننده نه شاه. اگر این کار شاه الهام الهی نبود، قطعاً او سگی بود هارو درنده. پاک بود از شهوت و حرص و هوا، نیک کرد او لیکن نیکی بدنما. اما آن شاه از حرص و هوای نفس و شهوات پاک بود و در واقع کاری خوبی انجام داد، ولی ظاهراً آن کاری بد می نمود. گر خضر در بحر کشتی را شکست، صد درستی در شکستی خضر هست. به عنوان مثال اگر خضر در دریا کشتی سالم آن مستمدن را شکست، در آن شکستن بس درستی ها وجود داشت. وهم موسی با همان نور و هنر، شد از آن محجوب تو بی پر مپر. حتی حضرت موسی علیه السلام نیز با همه عقل و ادراک و مرتبه نورانیش نتوانست از اسرار کار خضر آگاه شود. تو نباید بدونی بال و پر عشق و همت و ارشاد شیخا و هادیان در آسمان معانی پرواز کنی. آن گلی سرخ است تو خونش مخوان، مست عقل است او تو مجنونش مخوان. خون آن زرگر در واقع خون نبود، گلی سرخ بود. یعنی شاه در واقع خون نریخت، بلکه گلی سرخی را از ساقه‌اش جدا کرد. پس بر زرگر ستمی نرفت، چرا که آن شاه مست عقل است و تو نباید او را دیوانه محسوب داری. مصرع دوم احتمالاً اشارت است به مجذوبان و شوریدگان حق از میان صوفیان که آنان را بهالیل گویند. مردمی که بظاهر دیوانه و فاقد شعور تصور شوند، ولی سراپا هوش و ادراکند و به سبب انصراف از عالم خلق و امور دنیا مردمی کوتاه نظر آنان را ابله و دیوانه میپندارند. گر بودی خون مسلمان کام او، کافرم گر بردم من نام او. اگر منظور آن شاه این بود که خون مسلمان را مباح کند و آن را بناحق بریزد، کافر هستم اگر نام او را بر زبان آورم. یعنی اگر جز این بود کاملا کارش را تخطی می کردم و نامش را هم بر زبان نمی آوردم. می بلرزد عرش از مدح شقی، بدگمان گردد ز مدحش متقی. زیرا عرش جهان هستی از این که شخص تبهکار موردی ستایش قرار گیرد بر خود می لرزد. بس که مدح و اشقیا مذموم و منفور است. در مصرع دوم بدگمان شدن متقی به دو طریق قابل تفسیر است. یکی آن که این ستایش موجب آن می شود که مردمی پرهیزگار در حق ستایشگر سویزن برند که او نیز به قتل و خون ریزی رضایت داده است. زیرا مدح صفتی نشانه استحسان و پسندیدن آن صفت است. دوم آن که ستایش و مدح سبب تلقین نفس است، چی از گوش و دهان هم به دل راه است، همچون که از دل به گوش و دهان راه دیگر، و این دو در یک دیگر تأثیر نیهند. بنابراین آدمی هر قدر پاک دل و پرهیزگار باشد، باز هم از گفتار خود متأثر می شود، از آن جهت که اظهار مطلب از هر نوع که باشد ایجاد تعهد می کند و در نتیجه بدان معتقد می گردد و بران توجه بدگمانی به معنی سوی گمان نیست، بلکه معنی آن اندیشه تباه و فکری فاسدی است که در شخص مداح ممکن است به وجود آید و خطر آن از بدگمانی دیگران بیشتر است. در بیت اخیر بدین حدیث اشارت رفته است، یعنی هرگاه شخص تبهکار مورد ستایش قرار گیرد، خداوند خشم آرد و از خشم او عرش بلرزد. شاه بود و شاه بس آگاه بود، خاص بود و خاص الله بود. او شاه بود اما شاه بسیار دانا و آگاه بود و از دوستان و خاص خداوند به شمار می آمد.
آن کسی را کش چنین شاه کشد، سوی بخت و بهترین جاه کشد. آن کسی را که چنین شاه دانایی بکشد، در حقیقت مقتول را به سوی نیکبختی و مقام رفیع میبرد. اگر ندیدی سود او در قهر او، کی شدی آن لطف مطلق قهر جو. ای شاه، در کشتن او خیر و صلاح او را نمیدید، آن لطف مطلق الهی که جویای قتل او قهر او میشد. خلاصه قهر حق تعالی خالی از لطف و مصلحت نیست. از آنجا که خداوند لطفی محض است، قهرش نیز خالی از لطف نیست. انسانی کامل نیست که مجلای الهی است، همین طور است. پس نیش و قهر آن حکیم نیز خالی از خیر و مصلحت نبود. بچه می لرزد از آن نیشی حجام، مادری مشفق در آن دم شاد کام. حجام به معنی حجامت کننده. شنوندگان عزیز، در شرح این بیت کریم زمانی می گوید مثلا کودک از نیشی حجامتگر بر خود می لرزد، ولی مادری مهربان او در همان لحظه که کودکش هراسان و گریان است شادمان و خرسند است، زیرا می داند که نیشی حجامت برای سلامتی فرزندش خوب است. همین طور قهر الهی نیست خالی از لطف و مصلحت بندگان نیست. نیمی جان بستاند و 100 جان دهد، آنچه در وهمت نیاید آن دهد. حق تعالی میگه مولانا جانی ضعیفی تو را میگیرد و به عوض آن 100 جان به تو میدهد و پاداشی که در وهم و گمانت نمی گنجد به تو عطا می کند. مصری دوم مأخوذ است از حدیثی پیامبر که فرمودند خداوند تعالی فرماید برای بندگان شایستم چنان پاداش فراهم آرم که نه چشم آن را دیده و نه گوش آن را شنیده و نه بر قلب احد از آدمیان خطور کرده است. تو قیاس از خویش میگیری ولی دور افتاده‌ای، بنگر تو نیک. تو کار خدا و اسرار اولیاء الله را با خود قیاس میکنی در حالی که از حقیقت خیلی دور افتاده‌ای. حکایت بعدی در موضوع این معنی است که یکی از آفتاب اخلاقی و فکری بشر که موجب گمراهی و انحرافش می شود قیاسای نابهنگام و بی‌وجه است. در اینجا شنوندگان عزیز به پایان قصه عاشق شدن پادشاه بر کنیزک می رسیم.